با سلام به دهمین قسمت از برنامه هفتگی آپوزیت خوش اومدید. من افشین هستم و بعد از قطع همکاریم با صدای آمریکا تصمیم به تولید این برنامه به صورت کاملا خودجوش گرفتم. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه. اما میریم به سراغ رویدادهای هفته گذشته در ایران. هفته گذشته هفته شلوغی بود. تنفیذ، تحلیف، کنفرانس مطبوعاتی. ابتدا مراسم تنفیذ در روز 12 مرداد برگزار شد. در این مراسم رئیس جمهور منتخب مردم سخنرانی کردن و بعد از اون رهبر معظم سخنرانی کردن. و همونجا در جا به نوعی پاسخ بعضی از سخنان آقای روحانی رو داد. آقای روحانی در روز 13 مرداد، یعنی یه روز بعد، در مراسم تحلیف مجدداً سخنرانی کردن و به یه نکات دیگه‌ای هم اشاره کردن. در روز 15 مرداد هم یک کنفرانس مطبوعاتی داشتن که در اونجا هم سخنان قابل تأملی گفتن که اینجا همه رو با هم بررسی می‌کنیم. روز شنبه 12 مرداد مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری در بیت آقا برگزار شد. اصل این مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری مردم سالاری دینی که نظام مقدس به دنیا معرفی کرده رو یه جورایی میبره زیر سوال. یعنی در این نظام مقدس مردم خیلی هم سالار نیستن، بلکه ولی فقیه که سالار بقیه مردمه. یعنی یه شخصی که از فیلتر شورای نگهبان رد شده و به عنوان کاندیدای ریاست جمهوری معرفی شده، بعد از اینکه همه مردم بهش رأی میدن و انتخاب میشه، نیاز به امضای ولی مطلقه فقیه داره تا رئیس جمهور مردم بشه و بدون اون رئیس جمهور مردم نیست. رهبری یک رأی بیشتر ندارد. بنده حقیر مثل بقیه مردم یک رأی دارم که البته مطابق قانون اساسی نظام مقدس اون یک رأی ارزشش از تمام رأی‌های دیگه بیشتره. به هر حال ایشون بالاخره حکم ریاست جمهوری رئیس جمهور منتخب رو امضا کردن و بهشون دادن. بعد به زور سر رئیس جمهور رو کشیدن جلو تا ایشون رو ماچ کنن. یعنی حالا اگه دست رهبر رو ماچ نمی‌کنه مثل آقای احمدی نژاد و مثل خود رهبر معظم که قبلا که رئیس جمهور شده بودن دست رهبر معظم وقت رو ماچ کردن، حداقل لپشون رو ماچ کنه. رئیس جمهور منتخب هم بالاخره به شونه‌های رهبر معظم رضایت دادن و همون شونه‌ها رو ماچ کردن. از نکات برجسته دیگه این مراسم میشه به حضور آیت الله هاشمی رفسنجانی و نبود سید محمد خاتمی اشاره کرد که میگن اجازه نداشتن در این مراسم حضور داشته باشن، اگرنه با کله می اومدن، ولی چون احتمالاً به قول آقا عذرخواهی نکردن اجازه حضور نداشتن. چرا عذرخواهی نمی‌کنن؟ خلاصه بالاخره حاج آقا حسن روحانی پشت تریبون رفتن و در حضور رهبر معظم انقلاب که روی صندلی نشسته بودن و یه دو جین دیگه از مسئولین درجه یک کشور که روی زمین چهارزانو نشسته بودن و یه عده دیگه هم که معلوم نبود چرا توی این مراسم بودن، به ایراد سخنرانی پرداختند. مردم در این انتخابات شگفتی آفریدند. بعد از این نوبت تکلیف ما مسئولان است که پیام این تحول و تغییر را بپذیریم و در همه سطوح نظام متعهد به احترام به آن باشیم. مسئولان پیام این تغییر و تحول رو بپذیرن، اونم در تمام سطوح. من فکر میکنم که منظور حاج آقا روحانی از تمام سطوح اون سطحیه که خودشو از بقیه سطوح جدا میدونه همیشه. خب حالا حداقل انتظار مردم از مسئولان چیه؟ حداقل انتظار مردم در این انتخابات از دولت جدید ایجاد ثبات و آرامش در همه زمینه‌ها و رفع دغدغه‌ها و تنگناهای مختلفی است که امروز کشور با آن مواجه است. یعنی همین کشوری که توی 3-4 هفته گذشته توسط بعضیا در حال آرامش و پیشرفت معرفی میشد به مردم، دچار دغدغه ها و تنگناهاست. عجب آدمایی اون کسایی که دروغ میگفتن به مردم. در آیین ما اساس دینداری ادای امانت و پایبندی به عهد و پیمان است. راستگویی سبب اصلاح امور و دروغگویی سبب تباهی کارهاست. در آیین شما رو نمیدونم، ولی در آیین نظام مقدس دروغگویی یکی از اصول لازم بوده از ابتدا. یعنی از همون امام راحل که شروع کنیم که این میز زیر حرفاش تا همین امروز هیچ مسئول راستگویی در نظام مقدس دیده نشده. اصلا نظام مقدس یک شرایطی رو در جامعه به وجود آورده، حتی در سطح مردم عادی، که با راستگویی اصلا کارت را نمیفته.
و آدم راستگو متهم میشه به حماقت. خب حالا شما به چه پشتوانه‌ای میخوای راستگویی رو به نظام مقدس برگردونی؟ من با حمایت و پشتوانه مردمی پا به میدان مسئولیت نهاده‌ام که خواستار تغییر و بهبود معیشت و منزلت خیش هستند. به پشتوانه این مردم که نظام مقدس نتونسته بعد از 34 سال معیشت و منزلت دلخواهشون رو براشون تأمین کنه؟ مردمی که میخواهند از فقر، فساد و تبعیض به دور باشند. فقر، فساد، تبعیض، ثمره انقلاب شکوهمند اسلامی. خلاصه آقای دکتر روحانی به پشتوانه این مردم اومدن تا راستگویی رو در نظام مقدس برقرار کنن. ما هم برای ایشون آرزوی موفقیت داریم. جامعه ما به ویژه نسل جوان باید مدام سازوکارهای گفتگو، حق دانستن و در جریان امور بودن را به کار بندد. حق دانستن؟ آقای روحانی در برابر رهبر معظم صحبت از حق دانستن کردن زیاد خوشایند نیستا؟ حق دانستن برای چی هستن؟ تا در نخواستنهای عقلانی قانع و بر خواستنهای لازم ترغیب شود. پس بفرمایید رهبر فرزانه چی کارن؟ ایشون خودشون از همه بهتر میدونن که چه نخواستنی عقلانیه و چه خواستنی لازمه. بقیه آحاد ملت هم باید پیروی کنن. کشور به عزم ملی برای دور شدن از افراط و افراطیگری در سیاستگذاری و مدیریت و تمرکز بر حاکمیت قانون و قانونگرایی نیاز دارد. دور شدن از افراط و افراطیگری که خب همه میدونن کی مروج افراط و افراطیگری در نظامه. تمرکز قانون و قانونگرایی هم یعنی که در حال حاضر در کشور همچین چیزی وجود نداره. خیلی جرأت میخواد در برابر رهبر معظم و فرزانه انقلاب اینجوری نظام رو ببری زیر سوال. و کذالک جعلناکم امة وسطا. مولایمان علی علیه السلام نیز فرموده است مشیتان میان روی و اعتدال و مقصدتان رشد و پیشرفت باشد. اینی که آقای دکتر روحانی در این مراسم حدیث از مولا علی میارن خیلی معنی داره، چون مولا علی تنها امام شیعیان هستن که واقعا حکومت کردن و نظام مقدس هم مدعیه که از مدل حکومتی ایشون داره استفاده میکنه. حالا این اعتدالی که مولا علی فرمودن چی هست؟ اعتدال همون تحقق مشیت الهی است که برای این امت وسط بودن را برگزیده است. وسط بودن. خب از اینجا به بعد به مناظره رهبر و رئیس جمهور منتخب میپردازیم. یعنی که بعد از اینکه سخنرانی رئیس جمهور تموم شد، رهبر معظم میکروفون آوردن جلو خودشون و شروع به ایراد سخنرانی کردن و همونجا در جا جواب یه سری صحبت‌های آقای روحانی رو دادن. بله، همینجور که گفتن امت وسط خصوصیت جامعه اسلامی است و کذالک جعلناکم امة وسطا لتکونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا. انگار جلسه مشاوره به زبان عربیه. رئیس جمهور یه حدیث میگه راجع به وسط به زبان عربی، بعد رهبر میاد یه حدیث یا آیه دیگه راجع به وسط میگه به زبان عربی. فقط حدیث یا آیه رهبر تو شکلی دو تا شهید و شهدا داشت. خدا بخیر کنه. راه وسط همون راه اسلام است. خدای متعال راه ها رو برای ما مشخص کرده است. فراموش نکنیم از روز اولی که این انقلاب پیروز شد دشمنانی بودند. از اون روز تا امروز که 34 سال می‌گذرد، روز به روز علی رغم دشمنان ملت ایران پیشرفت کرده است. یعنی زیادم لازم نیست وسط باشی تا پیشرفت کنی. به تعبیر اسلام ایشون همین راهی که الان داریم میریم راه وسطه. یعنی تمام رشته‌های رئیس جمهور راجع به منزلت و معیشت و تبعیض و وضع زندگی بهتر و اینا پنبه شد. همین راهو باید رفت، شرایط هم باید همین جوری نگه داشت، چون ما یعنی مقام معظم رهبری میگن، ایشون یعنی مقام معظم در طول همین سخنرانی نیم ساعتشون
یکی دو بار دیگه هم رئیس جمهور منتخب رو مستقیما مورد خطاب قرار دادند و نصیحتشون کردن. رئیس جمهور محترمی که امروز رسما به مسئولیت سنگین و افتخار آمیز ریاست جمهوری رسیدن به این نکته توجه کنند که مردم کشور عزیز ایران رو یک کشور اسلامی و مبتنی بر تعاریف اسلامی و تعالیم اسلامی می‌دانند، لذا می‌ایستند. متوجه شدین؟ رهبر فرزانه الان 24 ساله که از طرف مردم مستقیما تصمیم میگیرن و اعلامیه صادر میکنن و هر کسی هم که مقاومت بکنه به تهدید علیه امنیت ملی متهم میشه. جهتگیری دولت، نجات اقتصاد ایران، احیای اخلاق و تعامل سازنده با جهان خواهد بود. تعامل سازنده با جهان و نصیحت رهبری هر چه میتوانیم در درون خودمون رو مقتدر کنیم، دل به بیرون نبندیم. دل به بیرون نبندیم یعنی تعامل سازنده با جهان رو بیخیال. دولت بیش و پیش از هر چیز در پی مسائل معیشتی مردم و مهار آسیب‌های اجتماعی خواهد بود. و نصیحت رهبری در این زمینه طبیعت کارهای کلان در کشور طبیعت زمانبر است. توصیه ما این است هم به رئیس جمهور محترم، هم انشاءالله هیئت دولتی که از مجلس رأی اعتماد خواهند گرفت، کارها رو با صبر بدون شتاب زدگی انجام بدن. حالا دلار شده 3300 400 تومان، بنزین شده لیتری 800 تومان، صبر داشته باشین. حالا جا داره. در عرصه روابط بین المللی گام‌های جدیدی برای ارتقای منزلت ایران بر اساس تأمین منافع ملی و رفع تحریم‌های ظالمانه کنونی برخواهد داشت. رفع تحریم‌ها که مشکلی ندارن. ببینین رهبر فرزانه چی میگن؟ اشاره کردن رئیس جمهور محترم به تحریم‌ها و فشارهایی که دشمنان ملت ایران در رأس آنها آمریکاست البته بر کشور وارد میکنن. من میخوام بگویم این فشارهای دشمنان درست است که برای مردم مشکلاتی رو به وجود می آورد، اما تجربه های با ارزشی هم در اختیار مسئولان و در اختیار مردم میگذاره. فهمیدین؟ از این تجربه های با ارزه، یعنی با ارزش استفاده کنین به جای اینکه به فکر معیشت مردم باشین. اگر خلق حماسه سیاسی با تدبیر رهبری معظم انقلاب و امید ملت ما میسر شد، خلق حماسه اقتصادی نیز ممکن خواهد بود. تقریبا همه مسئولین و مردم به غیر از رهبر فرزانه میدونن و قبول دارن که شرایط کشور شرایط قفل شده ایه. برای همینم شعار کلید آقای روحانی بیشترین رأی آورد تو انتخابات. قفل اصلی هم تحریم هاست. کلید اصلی باز کردن این قفل برقراری رابطه دوستانه با تحریم کنندگانه. در رأس این تحریم کنندگان هم به قول خود رهبر فرزانه آمریکا قرار داره. یعنی به زبان ساده تر اگر با آمریکا رابطه برقرار بشه قفل کشور باز میشه، اگرم نشه کشور قفل میمونه. دیدین چجوری براتون رمزگشایی کردم؟ حالا بریم ببینیم که نظر مسئولین درجه یک کشور راجع به برقراری این رابطه چیه. آمریکایی ها میگن ما میخوایم با ایران مذاکره کنیم. خب سالهاست میگن مذاکره میخوایم بکنیم. این فرصتی نیست که برای ما به وجود آوردن. من گفتم اول سال من خوشبین نیستم. من در کل بدبین نیستم به آینده مذاکره. گیری کردیم ها. اون یکی خوشبین نیست، این یکی هم بدبین نیست. نمیدونم یعنی که اون بدبینه و اینم خوشبینه. البته من نگفتم خوشبین هستن، من گفتم بدبین نیستم. یکم با هم فرق میکنه البته. ای بابا، بدبین نیستم یعنی خوشبین هستم دیگه. یا خوشبین هستی یا بدبین هستی. چرا انقدر از افعال منفی استفاده میکنین؟ خود این آمریکایی‌ها هم گیج شدن، نمیدونن بعد با شما چی کار کنن. اینکه آمریکا باید چی کار بکنه، خب آمریکا پیام مردم بشنوه، همین. ما هیچ دیگه نمیخوایم.
ما میگیم آمریکا این پیام رو بشنوه. همین. برای اون دسته از دوستان آمریکایی که دارن این برنامه رو میبینن و الان هول شدن و گیج شدن، نمیدونن که ایرانی‌ها چه پیامی به اونا دادن موقع انتخابات، بعد بگم که نگران نباشید، چون خود مردم ایران هم نمیدونن که چه پیامی به شما دادن. ولی من فکر میکنم که آقای دکتر روحانی میخواد اینو به شما بگه که این مردمی که به من رأی دادن و قراره از من حمایت بکنن از این قشر جامعه هستن، نه از اون یکی قشر جامعه. پس من به برقراری رابطه با شما خوشبین هستم، ولی اینجا نمیتونم بگم، بعد بگم بدبین نیستم. اینم تاییدش. درباره پیام صندوق‌های رأی بسیار تأمل کردم. مردم در این انتخابات به وضوح مشخص کردند که بر کدام مشی و اندیشه پای می‌فشارند. بر این اندیشه، نه اون اندیشه. این اندیشه هم یعنی برقراری رابطه با آمریکا و خوروندن جام به حضرت آقا. بخور. نه نمیخورم. بخور. نمیخورم. بخور. نمیخورم. در این قسمت برنامه به چند نکته مهم که آقای روحانی در مراسم تحلیف و کنفرانس مطبوعاتی اشاره کردن اشاره میکنیم با هم دیگه. اعتدالگرایی بر اجماع ملی، قانونگرایی و بردباری در تعاملات سیاسی تأکید می‌کند. بنیان این مرام فکری و عملی فاصله گرفتن از تخیل و توهم و استفاده از تخصص هاست. فاصله گرفتن از تخیل و توهم دشمن فرض کردن و کافر فرض کردن تمام جهان غرب و تخیل پیروزی بر اونها و برقراری حکومت جمهوری اسلامی در تمام اون کشورها. خودتون میدونین که چه کسایی در این تخیل و توهم هستن. اونا جلوی اعتدالگرایی رو گرفتن. در یک کلام مردم میخواهند بهتر زندگی کنند، عزت داشته باشند، از زندگی با ثباتی برخوردار شوند و جایگاه شایسته خود را در میان ملت‌ها بازیابند. دارم یواش یواش بدبین نیستم میشم نسبت به شما ها. خلاصه صحبت‌های اینچنینی و بیان واقعیت‌ها از مسئولین نظام مقدس بعیده. یه بار دیگه هم که یه کس دیگه‌ای از این صحبت‌ها می‌کرد و مردم رو خیلی امیدوار کرده بود، مجبور شد آخرش بیاد بگه که من تدارکاتچی‌ام. امیدوارم شما به این سرنوشت دچار نشین آقای روحانی. دولت تدبیر امید استیفای هرچه بیشتر حقوق زنان و ایجاد فرصت برابر در زمینه‌های اجتماعی را از اهم وظایف خود می‌داند. اساساً این حق و حقوق برابر برای خانم‌ها با اسلامیت نظام زیاد جور در نمیاد. یعنی طبق قوانین جاری کشور خانم‌ها نصف آقایان حساب میشن. اصلا همون کمپین 1 میلیون امضا برای همین بود. ولی سرنوشت تمام فعالین در اون کمپین به اتهام به تهدید علیه امنیت ملی کشور ختم شد و همشون روانه زندان شدن. آقای روحانی امیدوارم در دولت شما یه فکر اساسی به حال این اسلامیت نظام بشه. متناسب با رفتار و برخورد طرفهای مقابل در جهت بهبود و ارتقاء روابط حرکت خواهیم کرد. اگر پاسخ مناسب می‌خواهید، نه با زبان تحریم که با زبان تکریم با ایران سخن بگویید. آقای روحانی عزیز، شما که از ابتدا در این نظام مقدس خدمت کردین چرا همچین حرفی میفرمایین؟ حمله به سفارتخونه یک کشوری و گروگان گرفتن دیپلمات‌های اون تکریمه؟ سوزوندن پرچم کشورهای مختلف در حضور مسئولین درجه 1 کشور تکریمه؟ سر دادن شعار مرگ بر این کشور و مرگ بر اون کشور در حضور و تایید مسئولین درجه 1 کشور تکریمه؟ به نظر من اونا تا حالا خیلی هم با تکریم با نظام مقدس برخورد کردن، چون میتونستن حداقل کارهای نظام مقدس رو با خودش انجام بدن، یعنی پرچم ایران رو این ور اون ور آتیش بزنن.
یا ورزشکاراشون رو مجبور کنن که با ورزشکارای ایران مسابقه ندن، یا تو گرد هماییاشون مردم رو مجبور کنن که شعار مرگ بر ایران بدن، که نکردن هیچ کدوم از این کارا رو. فقط اومدن ایران رو تحریم کردن. آقای روحانی عزیز، شما باید این تکریم رو از خود نظام مقدس شروع بکنی، بلکه در رفتار این نظام مقدس در دوره شما یک تغییری حاصل بشه. و اما در مورد فساد اقتصادی، مبارزه با فساد اینه که در زمینه اقتصادی فضا کاملا رقابتی بشه، انحصارها باید شکسته بشه. هر کس دارای هر ویژگی هست اگر میخواد فعالیت اقتصادی انجام بده باید در فضای رقابتی وارد بشه. میدونید منظور از هر کس که داره یه ویژگی هایی هست یعنی به کسایی نزدیکه و انحصاری عمل میکنه کیان؟ همین برادران عسکرولادی یه مثال بارزشه که 34 ساله مثل بختک افتادن رو اقتصاد ایران. مثال دیگهش آیت الله واعظ طبسیه. در ضمن تو قم هم اگه چرخی بزنیم بین آیات عظام نمونه‌های زیادی پیدا میکنیم. یا اصلا همین برادران سپاهی که به صورت انحصاری صادر میکنن، وارد میکنن. البته این مشکل تازه‌ای نیست، این مشکل سالیان ساله که در کشور وجود داره، بیشتر از 20 سال. هنوز فرصت باقی است که همه ما در مسیر اعتدال دست به دست هم بدیم. من امیدوارم هیچ وقت لازم نباشه که گله ها رو برای مردم بازگو کنیم. هنوز فرصت هست که از خر شیطون بیایم پایین و از راندخاری دست برداریم. با اون کشورهایی که باید رابطه برقرار کنیم تا این تحریما برداشته بشه و یه آب خوش از گلوی مردم پایین بره. امیدوارم منظور ایشون همین بوده باشه. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن. به پایان رسید این دفتر، حکایت همچنان باقی است. متاسفانه این برنامه آخرین قسمت از برنامه هفتگی آپوزیت است. بعد از اخراج از صدای آمریکا تصمیم به ساخت و انتشار 8 برنامه رو گرفته بودم. تلویزیون اندیشه‌مون ابتدا با من تماس گرفت بعد از انتشار اولین برنامه و یه کمکی به من کردن، تونستم من این برنامه رو 8 رو به 10 برسونم، ولی به هر حال یه ادامهش مقدور نیست برام. امیدوارم که از این برنامه استفاده کرده باشین و به قولی مفید یافته باشین این برنامه رو. در حال اگر این برنامه رو هم مفید یافتید در اشتراک گذاری آن کوشا باشین. به صفحه فیسبوک آپوزیت سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به این برنامه آگاه کنید. خوشحالم که تا الان با هم بودیم. به مناسبت روز خبرنگار این برنامه رو تقدیم میکنم به تمامی خبرنگاران قربانی در راه خبرنگاری، خصوصا محمود سارمی، خبرنگار ایرانی که در افغانستان به دست طالبان کشته شد، و همچنین خبرنگاران ایرانی دیگه‌ای که به دست طالبان دیگری در ایران تحت فشار هستند، به زندان‌ها میافتند و بعضاً به صورت مشکوک جانشون رو در زندان‌ها از دست میدن، مثل امیررضا میرسیفی و ستار بهشتی.